دوستان گرامی، بحث این بار ما سنت دینی و اقتدارگرایی است. ما مباحث خودمون رو به دوران پیش از اسلام، دوران اسلامی و دوران صفویه، پس از صفویه و دوران معاصر تقسیم میکنیم تا بهتر بتوانیم پدیده سنت دینی و اقتدارگرایی رو باز بشکافیم. ابتدا دوران پیش از اسلام رو با هم مرور میکنیم. تا اونجایی که تاریخ به ما اجازه میده، ما تصور روشنی از ادیان ایرانی دوران پیش از هخامنشی و اوائل دوران هخامنشی نداریم. اون که معلوم است، اهورامزدا، میترا و آناهیتا حداقل از دوره داریوش سوم به بعد سه خدای همتراز بودند. به تدریج آموزه های زردشتی اهورامزدا را خداوند بزرگ و آناهیتا و میترا را در خدمت او قرار داد و همچنین اهریمن مظهر بدی در ثنویت زردشتی به تدریج و حداقل در دوران دوم ساسانیان تعبیر را یافت که دین زردشت به ادیان توحیدی نزدیکتر شد، یعنی اهریمن نه یک قدرت مطلق جدای از ایزد یا اهورامزدا یا خدای خوبی ها که یک آسی جهان هستی به شمار می رفت. در دوران هخامنشی، دوران سلوکی ها، دوران اشکانی ها و همچنین در نیمه اول سلسله ساسانی یک نوعی تولرانس دینی یا برتابیدن ادیان دیگر و همزیستی اونها با ادیان غالب یا دین زردشت وجود داشت. حتی مثلا اشکانی ها رو معروف است که میترایی بودن. میترائیسم از ادیان کهن ایرانی است و نمونه ای از آن در روم هم وجود داشته و نمونه میترائیسم رومی که بعدها توانست اغلب کشورهای جهان غرب را به تصرف خودش در بیاره، از دوره رضا شاه به بعد ما ناسیونالیست هایی داشتیم که سعی کردن با دلایل نه چندان تاریخی متقن میترائیسم رومی را ادامه میترائیسم ایرانی و در حقیقت تابعی از اون بدونند و البته نو افلاطونیان هم تعبیری از میترائیسم ایرانی و رومی را با آمیزه ای از آموزه های بطلمیوس در نیل به حقیقت و زبان گنوستی و اسرارآمیز عرضه کردند که این زن را تقویت میکنه که بین میترائیسم ایرانی و میترائیسم رومی چندان تفاوت اساسی حداقل در مبدا خودش وجود نداشته. به هر صورت این بحثیست بین میترائیست های اروپایی که چندان میترائیسم حداقل در دوره های اخیر که میترائیسم اروپایی را چندان تابع میترائیسم ایرانی نمی دانند و از اون طرف هم باستان پژوهان و باستان گرایان ایرانی که با تعصب شدید میترائیسم رومی را زاییده ای از میترائیسم ایرانی می دانند. همچنین در دوره ساسانیان خب دو دین بزرگی در ابتدا در نیمه اول دوره ساسانیان معنوی ها و در نیمه دوم مزدکی ها به وجود آمدن. به تدریج شاید در اثر عکس العمل به گسترش اینها و همچنین وجود مسیحیانی که به ایران کوچ کرده بودند و تبلیغ می کردن، دین زردشت به حالت دفاعی در آمد، توانست دستگاه سلطنتی ساسانی را از چنگال شاهزادگانی که
مایل به معانی مزدک شده بودند در بیاره و در اختیار خودش بگیره و به این ترتیب یک طبقه روحانی بسیار با نفوذ در دوره دوم ساسانی به وجود آمد و دین تبدیل به طبقه ای از مغان شد که در کار سیاست و در کار حکومت هم دخالت وافری داشتند. در حقیقت در دوره دوم ساسانی ایران به 7 خاندان بزرگ تقسیم شده بود. یک خاندان خاندان سلطنتی بود، روابط بین خاندان سلطنتی و بقیه خاندان ها به دقت تنظیم بود. خاندان سلطنتی خاندانی بود که فره ایزدی به وسیله مغان به اونها اعطا شده بود. اعتقاد بر این بود که نسل اندر نسل فره ایزدی در این خاندان به ودیعه گذاشته میشه و بقیه خانواده ها مثل خاندان سورن ارتش ایران در اختیار اونها بود، یا مغها که همون ماتای سابق بودن پس از شکست از پارس ها طبقه روحانی را در اختیار خودشون گرفته بودن و همچنان همیشه اون رو در اختیار داشتن. جامعه ساسانی در نیمه دوم تبدیل به یک جامعه کاستی شده بود. جامعه کاستی جامعه ایست که در اون ارتقاء اجتماعی از طبقه به طبقه دیگه غیر ممکن، یعنی یک دکم یا یک حرام یا یک امر مذمومه که کسی مثلا از طبقه پیشوران بتواند به طبقه سپاهیان بره. استثناءاتی وجود داشته ولی این استثناءات بسیار کم بوده. یک جامعه کاستی جامعه بسیار صلب مسدود و شکننده است و شاید دلیل فروپاچیدن امپراتوری بزرگ ساسانی در مقابل حمله اعرابی که لشکر منظمی نداشتند یکی هم این بود که اکثریت مردم در کاست‌های فرودستی بودند که امکان ترقی اجتماعی برای همیشه از اونها سلب شد. در حقیقت ما در این بحث‌ها خواستیم به این مسئله مهم اشاره کنیم که چگونه جامعه چند دینی، جامعه ایرانی که میترائیسم، مانیگرایی، مزدک‌گرایی و حتی در بخش از اونها بودیسم و مسیحیت وجود داشت، به تدریج و در دوره ساسانی با گرفتن کار به خصوص معنوی ها و مزدکی ها عکس العمل شدیدی در مغان به وجود آورد، آنها را تبدیل به یک طبقه رسمی روحانی کرد. شاهان ساسانی برای در حقیقت شاید به خاطر برقراری موازنه، شاهزادگان و شاهان به مذاهب معنوی و مزدکی نزدیک می شدن، گاهی اون رو می پذیرفتن، در تبلیغ آن کوشا بودند، گاهی به مسیحی ها میدان میدادند، گاهی با یهودی ها نزدیک میشدند به خاطر اینکه از اقتدار مغها بکاهند و در مقابل این مغها همیشه با دخالتی که داشتند میتوانستند شاهان را متقاعد کنند، اونها را از این سیاست خودشون منصرف کنند، به دست اونها این مذاهب را سرکوب کنند و دوباره با قدرت بیشتری سر برآورند. به این دلیل جامعه ساسانی در اواخر خودش هم دارای خاندانهای بزرگ حکومتگر بود، یک خاندان به مغان بیشتر احتیاج داشت و اون خاندان سلطنتی بود که فره ایزدی را از مغان میگرفت، ولی قدرت نوعی بین 7 خاندان حکومتگر و طبقه روحانی تقسیم شده بود و جامعه کاستی به طور ثابتی جایگاه هر کدام از اینها را مشخص کرده بود. چنین نظامی با وجود اینکه قدرت را برای اونها فراهم کرده بود چنان صلب و شکننده بود که در نهایت با حمله اعراب مزمحل شد و نتوانست به حیات خودش ادامه بده. یعنی به نوعی همون کاری که بعد از صفویه شد و روحانیت پس از صفویه هم در ایران به صورت یک طبقه به وجود آمد، در حقیقت اون که در دوران صفویه شد یک الگوبرداری از چیزی بود که در دوران ساسانی شده بود و بعداً خواهیم دید که چقدر شباهت‌های ویژه‌ای در روحانیت شیعه با روحانیت قبل از اسلام
و با نمادها، مناسک، آیین و روشهای اونها وجود داره و در حقیقت تأثیر این دو رو در هم باز خواهیم شکافت و نشان خواهیم داد که چگونه جامعه هم کمابیش به همون سرنوشتی دچار شد که در دوره دوم ساسانیان بود. حال به دوران پس از اسلام می‌پردازیم. ما در بخش‌های قبل، در سمینارهای قبل تا حدودی دوره عباسیان و پس از دوره عباسیان را در مباحث کلامی و عرفانی شکافتیم و طرز شکلگیری عرفان ایرانی رو و اثر اون رو بر روایت ایرانی و اقتدارگرایی و به وجود آمدن این پارادایم یا چارچوب معرفتی گفتیم. حال در حوزه فقه این بحث رو پیش میگیریم و طرز تکوین فقه و اثر فقه را بر اقتدارگرایی باز میشکافیم. هرچند که عرفان هم بخش مهمی از دینه، ولی چون یک پای هم در فلسفه داره ترجیح دادیم این بخش رو در بحث فلسفه انجام بدیم. ابتدا که دین اسلام و پیامبر اسلام در حقیقت پا به عرصه گذاشتند، مسلمانان پس از هجرت مشکلی با سوالهایی که پیش می آمد نداشتند. اونها آسان به پیامبر مراجعه می کردند، سوالات خودشون رو مطرح می کردند و پیامبر آن را با استعانت از قرآن و آراء خودش بر اونها توضیح میداد و برای اونها حجت بود. خب اینجا قابل ذکره که پیامبر برای حکومت از مکه به مدینه نیامده بود. پس از 13 سال تبلیغ در اثر محاصره‌ای که قوم قریش پیامبر را کرده بودند و در اثر آزار و شکنجه‌ای که به مسلمانان میدادند و توطئه‌ای که برای قتل حضرت محمد کرده بودند، او شبانه و همراه ابوبکر به مدینه آمد و در حقیقت با پیمانی که برای رفع اختلاف قبائل مدینه در هنگامی که به مکه آمده بودند، در دو سفری که به مکه آمده بودند با اونها برقرار کرده بود، در ادامه انجام این پیمان به مدینه آمد، این اختلاف را رفع کرد و اونها پیامبر را برای رفع اختلاف و رفع ادامه جنگ بینشون برای رهبری خودشون انتخاب کرد. بنابراین اصولا حکومت ذاتی دین یا ذاتی اسلام نبود، امری بود که پیش آمد و این پیش آمد از پیش آمدهای مهمی بود که در تثبیت اسلام به عنوان یک دین جهانی رول اساسی بازی کرد. برای اینکه درست است که در دوره پیامبر بیشتر جنگ هایی که مسلمانان کردن در حوزه شبه جزیره عرب بود، اما با آمدن عمر به خلافت با شمشیر عمر و لشکریان اسلام سه امپراتوری بزرگ آن زمان و یک کشور بزرگی مانند عراق به تصرف مسلمانان درآمد، یعنی مصر، بیزانس، قسمت مهمی از بیزانس و ایران در جنگ با مسلمانان سقوط کرد، عراق را هم متصرف شدند و ناگهان اسلام به یک امپراتوری بزرگی بدل شد. خب دیگه مراجعه ساده به خلفا یا صحابه یا تابعین و عمل به احادیثی که در دسترس بود بدون نظاممند بودن و روشمند بودن اونها، اون هم در مقابل ممالکی که سیستم حقوقی و سیستم اداری جا افتاده داشتند و یک امپراتوری بودند و اکنون به تصرف مسلمانان در آمده بودند، جواب نمیداد و این امپراتوری بزرگ اداره نمیشد. بنابراین علم فقه به وجود آمد. فقه در حقیقت یعنی روشمند کردن نظام حقوقی متکی به کتاب مقدس و کلام پیامبر خدا و سنتی که او در اداره جامعه داشت. به این ترتیب اولین فقیهی که در
جهان اهل سنت به وجود آمد اتفاقا یک ایرانی است، ابو حنیفه، که نسل پنجمش ابن مرزبان یکی از ستراپای ایرانی دوران ساسانی بوده، او در کوفه میزیست. ابو حنیفه به معتزله نزدیک بود و برای اینکه شما تفاوت این قضیه رو بدونید، در درس‌های قبل هم گفتیم که در ابتدا اهل حدیث بسیار قوی بودند. اهل حدیث گروهی بودند که میگفتند ما را نقل قول‌هایی که از حضرت رسول به صحابه او رسیده و بعد به تابعین یعنی به پیروان صحابه اونها رسیده کافی است و ما جز قرآن و این نقل قول‌ها به هیچ چیز دیگری احتیاج نداریم و عقل را وقعی نمی نهادند. هرچه شما امروز هم به عربستان سعودی و نجد و سرزمینی که اسلام از اون برخواسته و نظام قبائلی درش مستقر بود نزدیک بشید، اهل حدیث قوی ترند و هرچه شما به کوفه، به بیزانس، به امپراتوری های بزرگ نزدیک می شدید، معتزله قوی تر بودند. معتزله گروهی بودند که به عقل ارزش بسیار میدادند. البته معلومه که عقلی که اونها میگفتند خرد نقاد نو بنیاد امروز نیست. عقل در مفهوم دینی یعنی عقل جستجوگری که قوانین مذهبی را با عقل میسنجد و اون چرا که به عقل جور نمیاد در حقیقت برای اون تأویل یا تفسیری فراهم میکنه که بیشتر با عقل بخواند و به درد زندگانی مردم بخورد. ابو حنیفه از خیلی روایاتی که به پیامبر اسلام منصوب بود فقط میگفت 17 روایت درست، و چون 17 روایت رو صحیح میدانست میگفت اینا کافی به مقصود نیست و بنابراین باید از آیات الاحکام یعنی آیاتی که در قرآن هست و در اون حکم فقهی وجود داره و روایات نبوی مجموعه ای فراهم آورد و به کمک عقل و به کمک واقعیات اجتماعی چنان توسعه ای به اون بخشید و چنان تعبیری از اون کرد که این امپراتوری بزرگ رو بتونه اداره کنه. به این ترتیب به اونها اصحاب رأی میگفتند، یعنی میگفتند که اینها به رأی خودشون متکی هستند، در مقابل نقل رأی خودشون رو برتر میدونند. البته این نوع تفکر دیری نپایید و در مقابل این تفکر بلافاصله عکس العملی ایجاد شد که این عکس العمل در حقیقت امثال ابو حنیفه را یک حتی کافر یا یک منحرف میدانست و بیشتر به روایات پناهنده میشدند. در عالم اهل سنت 4 امام بزرگ پیدا شد و 4 فرقه بزرگ مذهبی به وجود آمدند. فرقه حنفی ها که ابو حنیفه در رأسشون بود، بعد شافعی، مالکی و حنبلی، و این 4 امام بزرگ، البته مالکی قبل از شافعی بود از لحاظ تاریخی، ولی از لحاظ گسترش و حوزه نفوذ امروز حنفی ها از همه گسترش بیشتری در جهان اهل تسنن دارند، با وجود اینکه بسیاری از علمای اهل حدیث عرب که آمدن ابو حنیفه را منحرف می دونستن. بنابراین چون جامعه عرب اون روز جامعه قبیله‌ای بود، اتکای به عقل را در فقه بر نتابید و اتکای به نقل را که در بخش گذشته گفتیم که یکی از پایه‌های مهم ابر روایت جهان باستان بود، بر اتکای به عقل ترجیح داد و میتوان امروز فهمید که چنین پیروزی برای اهل حدیث یا بعدن اشاعره مطابق با خاصیت و طرز زندگی اعراب در اون زمان بود و چیز تعجب آوری نبود. تعجب آور این است که در دوره عباسیان این طرز تفکر معتزله، این اتکای به عقل و این نهضت ترجمه‌ای به وجود آمد که در حقیقت یک استثناء بر قاعده باید به شما بیاد. این احتیاج امپراتوری اسلام به اداره بود که این فقه را فربه کرد، فقیه را مسلط کرد
و این قوانین رو ازلی و ابدی کرد. وگرنه همونطور که در سنت پیامبر میبینیم هیچ ادعایی بر مبنی بر اینکه اسلام باید جهانگیر بشه و یک امپراتوری به وجود بیاره و این قوانین باید ازلی و ابدی بشن وجود نداره. از طرف دیگه دلیل پایایی این احکام وجود فقها هست. فقها چرا چنین نهاد بزرگ و فربهی تونستن به وجود بیارن؟ به خاطر اینکه از یک سو در مقابل سلطان دیسپوت، خلفا ظالم، رعایا و مردم احتیاج به قوانینی داشتند که هم سلطان یا خلیفه و هم مردم را مقید به رعایت اونها بکنه و از این حالت بدون قانونی نجاتشون بده، و هم خلفا و سلاطین احتیاج داشتند که فقها مشروعیت اونها رو به رسمیت بشناسن، برای اینکه مشروعیت در نظام در سنت قدما، مشروعیت سلاطین و خلفا الهی بود و این مشروعیت الهی را نمایندگان معنوی دستگاه دینی به سلطان که خود را نماینده مادی و نماینده قهاریت و جباریت خدا میدانست و قدرت او را نمایندگی میکرد باید میداد. بنابراین احتیاج دو سویه دستگاه حکومت به فقها و مردم به فقها از اونها چنان نهاد بزرگی ساخته بود که می توانستند در سیاست دخالت کنند، در حکومت دخالت کنند، و این حکومت در ایران به خصوص این کار به آسانی بیشتری میسر بود، چون سنت این کار از دوره ساسانی فراهم بود و شما می دانید که از دوره عباسیان همونطور که گفتیم در حقیقت دستگاه دینی و دستگاه اداری دوران عباسی را بیشتر یا ایرانیان یا کسانی که به سنت ایرانیان علاقمند بودند میچرخاندند و اداره میکردند. اما فقه شیعه بنابر اون که شیعه میگه از دوره امام جعفر صادق و درسهایی که میداده شروع شده. امام جعفر صادق ابو حنیفه معاصرش هست، ولی اگر تولد رسمی فقه شیعه رو نه دروس امام جعفر صادق بلکه اولین کتاب فقهیش بدانیم، کتاب کافی است که در حدود سال 300 به بعد 20 جلد کتاب کافی مشتمل بر 15,000 حدیث به وسیله کلینی رازی نوشته شده و این افتتاح رسمی فقه شیعه است. در نتیجه فقه شیعه حدوداً بین 50 تا 60 سال از فوت آخرین فقیه اهل سنت متأخر است، یعنی یک فقه به معنای عکس العملی است که برای نه برای اداره جامعه، برای اینکه اون روز شیعه در جای مسلط نبود، بلکه برای احراز هویت مستقل شیعه تنظیم شد. اختلاف اساسی فقه شیعه با فقه سنت در منابع حدیثش است. فقه سنت و جماعت منابع حدیث خودش رو صحابه پیامبر و تابعین اونها میتونه، یعنی یارانی که با پیامبر زندگانی کردن و کسانی که بعدن صحابه رو زمان صحابه رو درک کرد. شیعه بر اساس حدیث ثقلین منسوب به پیامبر که میگوید اینی تارک و فیکم الثقلین کتاب الله و عترتی، یعنی من در بین شما دو گرانگاه دو نقطه ثقل گذاشتم، کتاب خدا و خاندان خودم، میگویند که بعد از کتاب خدا منبع فقه خاندان رسول است و فقط احادیثی سندیت دارند که به 12 معصوم ختم بشه. بنابراین دنبال راویانی میگردند که اولا شیعه خالص باشند، اگر سنی باشند سنی منصفی باشند، به نفع شیعه روایت کرده باشند و آخرین سند و روایتشون یک امام معصوم باشه که روایتی رو منصوب به حضرت رسول نقل کرده باشه یا خودش تعبیر باشه که خودش از دین کرده باشه.
فقهشیه در حقیقت مکان عمل جز عبادات، احکام و احوال شخصیه تا دوره صفوی نداشت. فقهی بود صرفا به وجود آمده بود که هویت شیعه را در مقابل اهل سنت و روابط درونی معاملات و احوال شخصیه اونها را تنظیم کنه، در صورت که فقه اهل سنت مجال حکومت داشت و به قدری حکومت را مختل کرد که بعد از این چهار امام بزرگ باب اجتهاد در اهل سنت به دستور سلاطین وقت که در موردش اختلاف است تعطیل شد و اونها گفتند که دیگر همین چهار نفر برای ما کافی است و ما احتیاج به مجتهد جدیدی نداریم و باب افتا و باب اجتهاد رو در اهل سنت بستند. اما در ایران قضیه به گونه دیگری رفت. ما گفتیم که فقها طبقه بسیار محترم و با نفوذی بودند، ولی هرگز تا دوران صفوی به خصوص در ایران فقها به صورت یک طبقه اجتماعی منظم دارای سلسله مراتب و دارای نفوذ بی حد و حصر در حکومت در نیامده بودند. از دوران صفوی است که ما با یک طبقه شریک حکومت و یک دولت در دولت مانند دوران ساسانی مواجهیم که اون فقها هستند. دلیل ستبع شدن فقه در علوم اسلامی را گفتیم، در حقیقت احتیاج جامعه به قانون و احتیاج سلاطین به مشروعیت باعث شد که فقها مکان بزرگتری نسبت به عرفا را پیدا کنند. همونطور که در دوره ساسانی در حقیقت سلاطین ساسانی سعی می کردن که مذاهب دیگر را بیاورند تا این اقتدار بی حد و حصر دستگاه روحانیت و مغان را محدود بکنند، در دوران سلاطین پس از اسلام هم معمولا زهاد، عباد و عرفا را بال و پر می دادن تا از نفوذ فقها بکاهند. ولی پس از صفویه معلوم شد که حتی موقعی که عرفا به حکومت رسیدن، برای اینکه شما می دانید سلاطین صفوی مرشدان صوفی بودند، این فقها بودند که بالاخره قدرت رو در دست گرفتن و زمام امور مملکت به کف اونها افتاد و روشی را رفتن که بالاخره با تقلید از دوران دوم ساسانی اولا به صورت یک طبقه در آمدن، ثانیا پایه دوم قدرت اجتماعی شدن که همواره هم حکومت به اونها احتیاج داشت و هم میخواست قدرت اونها رو تعدیل کنه و اونها هم میخواستن قدرت خودشون رو ازدیاد بدن. شاید یکی از دلایل دیگر این قدرت روحانیون این بود که به قدرت نرم متکی بودن. سلاطین و امرا دائما سلسله به سلسله هم دیگر رو منقرض میکردن، با انقراض هم دیگر همه دستاوردهای انسانی و مادی از بین میرفت و سوشال کاپیتال یا سرمایه اجتماعی در درون در نهاد سلطنت باقی نمیموند. اما نهاد روحانیت که متکی بر قدرت نرم ایمان و فقه و تبلیغ و اینجور چیزا بود هرگز منهزم نمیشد و با رفتن سلسله ها همچنان به این سرمایه اجتماعی خودش اضافه میکرد و سلسله مراتب خودش رو حفظ میکرد و بنابراین دستخوش تغییرات و تحولات نبود و به این دلیل علاوه بر دلایلی که در قبل گفتیم قدرت بیشتری نسبت به دستگاه حکومت رو داشت، به مردم نزدیکتر بود، مضافاً بر این که قدرت سخت با وجود اینکه تغییرات آنی و سریع همراه با قهر و غلبه میتواند به وجود بیاره، تأثیر قدرتش به اندازه تأثیر بر افکار، بر فرهنگ و بر دانش مردم نیست، چیزی که روحانیون در اختیار داشتن. خیلی متشکرم از توجهتون و امیدوارم که در بخش‌های بعد، در سمینارهای بعد، دوره صفوی و دوران معاصر را هم باز بشکافیم. خیلی ممنونم.